حدوداً 1 ماه پیش یکی از دوستام یه گوشی تازه خرید ولی دوست نداشت ازش استفاده کنه. گفتم چرا؟ گفت تو گوشی قدیمی کلی رمز و پسورد دارم، خیلیاشو یادم نیست، میترسم برم تو گوشی جدید و مشکل پیدا کنم. خود منم چند روز پیش رمز نرم افزار بانکم و یادم رفته بود. کلی وقتم گرفته شد و چند روز رفتم بانک تا تونستم درستش کنم. اینا منو به فکر انداخت تا یه راهی پیدا کنم که دیگه از این مشکلا پیش نیاد. دکمه سابسکرایب رو بزن تا بریم ببینیم اون راه چیه. مرسی، حالا بزن بریم. من آریو از کانال ویزدم. این داستانایی که گفتم برای هممون کم و بیش پیش اومده. جدا از ایمیل و یه سری نرم افزار که پسورد میخوان، یه سری سایت ها هم هستن که ازشون خرید میکنیم. تو اونا هم باز رمز داریم. اگه میخوای از حفظ کردن این همه پسورد راحت شی و دیگه نگران فراموشی نباشی، از پسورد منیجر استفاده کن. یکی از بهترین گزینه‌ها بیتواردنه. چرا؟ چون هم تو اندروید، هم تو اپل و هم تو ویندوز میشه نصب کرد. یعنی هم تو گوشی و هم تو لپتاپ میتونی استفاده کنی. چون اوپن سورسه، امکانی که همه سرویساش پولی بشه هم کمه. البته همین الان هم نسخه پولی داره. خودش هم برات پسوردهای خیلی قوی میسازه. دیگه فقط لازمه یه رمز رو حفظ کنی. من الان طرز کارش تو گوشی رو میگم، آخر ویدیو برای توی لپتاپ. اول باید تمام پسوردهایی که تو سایت ها استفاده کردی رو وارد بیتواردن کنی. نمیخواد دونه دونه وارد کنی. کروم رو باز کن و مثل ویدیو رو برو تا آخر. الان تو از تمام رمزات یه خروجی گرفتی که بفرستی تو بیتواردن. حالا بیتواردن رو دانلود و نصب کن. اول باید ثبت نام کنی. اینجا یه ایمیل وارد میکنی. یه رمز امن و قوی انتخاب کن. حتی میتونی یه جمله که توش عددم داره انتخاب کنی. مثلا خانه ما در 1370 ساخته شده. تو فقط لازمه همین یه رمز رو حفظ کنی. بقیه رمزا رو بسپر به بیتواردن. حالا رمز رو وارد کن. دوباره پایین ازت تکرار میخواد. الان اینجا یه چیز بنویس که وقتی بخونی این رمز یادت بیاد. این دکمه رو هم روشن کن. روی این بالا کلیک کن. صبر کن تا ثبت نامت تموم بشه. همزمان برات یه ایمیل هم میاد که خوش آمد میگه. الان دوباره رمز رو وارد کن تا بری تو نرم افزار. برو تو ستینگ این پایین. رو گزینه اتوفیل کلیک کن. اینجا هر 3 گزینه رو روشن کن. تو بعضی گوشی‌ها ممکنه 2 تا گزینه باشه. تو همه رو روشن کن. این باعث میشه رمزات موقع کار به صورت اتوماتیک بیان تو نرم افزارات. الان باید تمام رمزایی که از کروم گرفتی و بیاری تو این. چطوری؟ اینو ببین.
حالا تمام پسوردها رو اینجا داری. کار تا اینجا تمام. الان مثلا اگه بخوای بری جایی که رمز بخواد، سریع اتوفیل باز میشه. روش که بزنی خودش پر میکنه. ما معمولا یه رمز داریم که همه جا از همون استفاده میکنیم. حالا چون دیگه قرار نیست چیزی رو حفظ کنیم، برای هر کاری یه پسورد جدید و قوی درست میکنیم. این کارم سر فرصت انجام بده. اول برو تو نرم افزار و تمام یوزرنیم و پسورداتو روی کاغذ بنویس. تأکید میکنم حتما این کارو بکن. رو هر کدوم کلیک کنی همه چیز توش هست. بعد از این کار برای مثال رو ایمیلت کلیک کن. بعدش روی این مداد. حالا روی این دوتا فلش کلیک کن. ازت میپرسه میخوای رمز رو بازنویسی کنی؟ یس رو بزن. تو خط بالا یه پسورد هست که نرم افزار خودش تصادفی ساخته. اگه این دکمه رو بزنی میتونی پسورد رو عوض کنی. دکمه زیرش برای کپی کردن این پسورده. این برای اینه که تعداد حروف پسوردت کم یا زیاد بشه. مثلا من برای ایمیلم از 20 تا استفاده کردم. اینجا میگی از چه نوع حروفی باشه. تو این یکی مشخص میکنی عدد هم داشته باشه. اینم روشن کنی میتونی از علامت ها هم استفاده کنی. برای پسورد ایمیل خوبه ولی همه جا نمیشه استفاده کرد. تو این مشخص میکنی از چند تا عدد تو پسورد استفاده بشه. این یکی هم مشخص میکنه علامت ها چند تا باشن. همون که شد دکمه کپی رو بزن. بعد سلکت، بعد هم سیو. تا اینجا پسورد تو نرم افزار ساخته و سیو شده. حالا همینو که کپی گرفتی و ببر تو جیمیل و با پسورد قدیمی عوض کن. همین. شاید به نظرت برسه این کار سخت و زمان بر باشه، ولی فکر کن این کار فقط یه بار میکنی. دیگه برای همیشه راحت میشی. مثلا فرض کن الان یه گوشی یا لپتاپ تازه خریدی. کافیه فقط بیتواردن رو نصب کنی. به محض اینکه ایمیل و همون پسوردی که حفظ هستی رو بزنی، تمام رمزات رو تو دستگاه جدیدم داری. تو لپتاپ میتونی به جای نرم افزار فقط اکستنشن رو نصب کنی. اینو ببین. به همین راحتی. تازه اگه سایت جدیدی هم ثبت نام کنی میتونی تو این ذخیره کنی. جدا از مواردی که گفتم، گاهی لپتاپ دیگه بالا نمیاد و مجبوری فرمتش کنی، یا گوشید یهو مشکل پیدا میکنه و باید به تنظیمات کارخونه برگردونی. از قبلم نمیدونی کی این داستان پیش میاد. پس از همین الان دست به کار شو. اگرم تو از پسورد منیجر دیگه استفاده میکنی، اسمشو تو کامنت ها برام بنویس. شاید مال تو بهتر باشه.